نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. صدق الله. اللهم صل على سيدنا شفيعنا. خدمت شما این مطلب را عرض کردم که در این سوره مبارکه بعد از دلایلی که بیان میشه، بعد از هر دلیل عقلی تخویف ذکر میشه و تهدیدی یا دنیوی یا اخروی برای منکرین بیان میشه. بعد از اینکه دلایل تمام شد، تخویف آمد، تخویف اخروی آمد و بعد از تخویف حال نوبت به تبشیر میرسد. خدای عزوجل هم در کلام زیبایش مژده داده، امید داده و هم بیم داده، تخویف داده. بعضی مردم از تهدید میترسند، متنبه میشوند، بعضی از تشویق متنبه میشوند و متوجه میشند. همه روش ها در قرآن مجید هست و بعضی دلائل را میفهمند، بعضی دلائل عقلیه میفهمند، بعضی به گذشتگان اعتماد دارند، دلائلی که به نقل از اونها بشه میفهمند. لذا اینجا بشارت هست، بشارت برای مؤمنین، بشارت برای اهل توحید. الله عزوجل می فرماید ان الذين قالوا ربنا الله. خدمت شما قبلا هم عرض کردم که در این آیه شریفه هر 4 مرتبه هدایت و 4 درجه هدایت هم هستند. اولین درجه انابت بود که انسان در جستجوی حق باشد و دومین درجه هدایت بود. در قالوا ربنا الله این هر دو هستند. زمانی انسان ربنا الله میگوید که هدایت بشه و زمانی هدایت میشه که در دلش حسی باشد، در دلش انابتی باشد. لذا این 2 درجه. کسانی که گفتند ربنا الله، فقط را اگر بنویسید کاملتر میشه، فقط رب ما الله است.
یعنی بغیر از الله ما دیگه رب نداریم. ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار، ارباب متفرق یا یک رب؟ ربنا الله، رب ما فقط و فقط الله است. ثم استقاموا، بعد از این اقرار و بعد از این هدایت تا دم مرگ استقامت کردند. استقاموا بنویسید تا مرگ، تا موت. خب این درجه سوم هدایت است، استقامت. استقامت که باشد از طرف الله عزوجل کمک و نصرت و امداد و انوارات نازل میشه. تتنزل علیهم الملائکه، این ثمره استقامت است، نتیجه استقامت است. ملائکه رحمت بر آنان نازل می شوند، بر آنان فرود می آیند. بعضی از مفسرین اینو نوشتند که این در آخرت است، تتنزل علیهم الملائکه فی الاخره. بعضی از مفسرین نوشتند این در دنیا هست، چنانچه تفسیر محایمی نوشته فی الدنیا بالالهام. ملائکه در همین دنیا بر انسانی که استقامت می کند و سختی ها را در راه حق تحمل می کند، پیش او انسان میاند الهام می کنند، در دلش القا می کنند که قوی باش، نترس، ما در کنارت هستیم. پس تتنزل علیهم الملائکه، و هم میشه که نصرت الهی هم در دنیا شامل حالش بشه، هم در آخرت، هیچ تناقضی ندارد. ملائکه می آیند الهام می کنند به او، یعنی در دلش القا می کنند به این که الا تخافوا ولا تحزنوا، ای مؤمنین، ای استقامت کنندگان، نترسید، ولا تحزنوا، غمگین نباشید. خوف، صبح هم خدمت شما عرض کردم که حالتی هست که انسان نسبت به حال داشته باشد، دغدغه‌ای که انسان به زمان فعلی نسبت به زمان فعلی داشته باشد. الان میترسم بر من چی بیاد، این را میگن خوف. اما حزن و غم اون هست که انسان نسبت به گذشته یا نسبت به آینده داشته باشد. مثلا کسی چیزی ازش فوت شده، برای اون جوش میزند، این حزن است. یا برای آینده پریشان است که چی میشه، اینم حزن است. هر دو را شامل میشه. نسبت اگر در آخرت باشد ولا تحزنوا، نسبت به اون چی که از دست دادی نگران نباش، اینجا بهتر از اون را خواهی دید. تو دنیا مگه چی هست؟ در آخرت همه چیز است. و نسبت به آینده هم اون را میگن نگران نباش، چون در آینده اینجا عرض کنم که نعمتهای الهی هست، راحت و روح و ریحان است. لذا الا تخافوا ولا تحزنوا، نترسید و غمگین هم نباشید. و ابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، مژده باد شما را، خوشخبری باد شما را به اون بهشتی که شما وعده داده شدید. بنویسید به وسیله پیامبران، به وسیله انبیا شما مژده اون بهشت داده شدید، شما نسبت به اون بهشت خوشحال باشید. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخره. این هم بعضی مفسرین قول ملائکه قرار دادند و بعضی میگند این قول الله عزوجل است. خدا میگه ما حامی شما هستیم، ولی به معنی حامی، حمایت کننده. اگر قول فرشتگان باشد معنیش اینه که از طرف خدا برای حمایت شما مبعوث شدیم، و اگر قول الله باشد ما لکم من دون الله من ولی ولا نصیر، بغیر از الله شما هیچ حامی ندارید. حامی اصلی من شما الله هست. لذا الله اعلام می فرماید ای مؤمنین، ای استقامت کنندگان، ما حامیان شما هستیم در زندگی دنیا و در آخرت. خدا بندگان خودش را در دنیا هم حمایت می کند. در دنیا گاهی با نصرت،
با غلبه بر دشمن و گاهی با القاء صبر و سکون و الهام حسنات، چیزهای خوب در دلش القا می کند که این انسان گرچه در بلاها هست، در مشکلات هست، ولی این انسان چیه؟ مطمئنه، این انسان صبوره، خوشحال، قانعه. لذا در زندگی دنیا هم ما حامیت هستیم، در آخرت هم ما حامیت هستیم. در آخرت هم با هیچ نوع ناگواری مواجه نمیشه. عنایت داشته باشید، این مژده برای کسانی است که در راه دین استقامت میکنند. استقامت خیلی نعمت بزرگی است عزیزان. یکی هست استقامت بر ایمان، استقامت بر توحید، که انسان در مقابل همه نامسلمان ها بر عقیده حق، بر مسیر توحید بماند. هر چند که دشمنان مخالفت کردند، حتی مجبور بشه ترک وطن بکنه، ولی استقامت داشته باشد. و یکی دیگه هست استقامت بر طاعت و عبادت، که ما مسلمان ها الحمدلله ایمان به الله داریم و خدا کند که تا آخرین لحظات حیات در دنیا بر ایمان بمانیم و انشاءالله میمانیم. اما بر طاعات و عبادات استقامت سست، ضعیفه. بعضی ها عبادت میکنند، به خدا روی میآورند، ولی بعد از مدتی ترک میکنند. بعضی ها در ترک معصیت استقامت ندارند، بعضی ها در انجام طاعت استقامت ندارند، در حالی که استقامت توفیق بزرگی از خدای عزوجل است. و همیشه از الله استقامت بخواهید و سعی کنید بر هر کاری که انجام میدهید. توصیه رسول الله صلی الله علیه وسلم است که کار شما ولو اینکه اندک باشد ولی همیشه باشد. مثلا 2 رکعت نماز تهجد میخوانی، همیشه بخوان. اینکه یک شب بلند بشی 20 رکعت بخوانی، 4 شب دیگه هیچی نخونی، اینطور نه. 2 رکعت بخوان، 4 رکعت بخوان، ولی همیشه بخوان. بهترین عمل همون عملی هست که توش دوام باشه، توش استقامت باشه. این رفته رفته اثرات خودش را بر قلب میگذارد. لذا الله عزوجل به استقامت کنندگان این مژده را میده. ای استقامت کنندگان، ما حامیان شما هستیم، هم در زندگی دنیا و هم در آخرت. مواقع سخت آخرت و موارد سخت آخرت، از قبر گرفته تا میدان حشر، تا پل صراط، تا تمام ورودی ها و فیلترهایی که در قیامت هست، همه جا الله با تو همراه هست. یا فرشتگان الله که از طرف الله تعیین شدن با تو همراه هستند، جای نگرانی برات نیست. لذا الله می فرماید ناؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخره، ما حامیان شما هستیم در زندگی دنیا و همچنین در آخرت. ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون، برای شما در آن بهشت هست، در آن آخرت است، آنچه که شما بخواهید اشتها کنید. اشتها کند نفس شما، خواهش داشته باشید، طلب و میل داشته باشید. ولکم فیها ما تدعون، و برای شماست در آن آخرت هرچی که بخواهید. تشتهی انفسکم، مرغوبات اضطراری و غیر اختیاری هستند. ما تدعون مرغوبات اختیاری هستند، یا با هم فرق داره. گاهی بدون اختیار چیزی میبینی تمناش میکنی، اون اضطراریه، اون فوراً خدا برایت آماده میکنه. گاهی فکر میکنی چی کار بکنم، چی بخوام، بعد تمنا میکنی، مرغوبات اختیاری. این هم الله برایت مهیا میکنه. نزلا من غفور رحیم، این مهمانی هست از جانب ذاتی که اون ذات بخشاینده هست و بس مهربان است. بس وقتی که میزبانت چنان ذاتی هست تو غم نداری، مشکل نداری. اللهم ارزقنا. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا. ببینید ما در آیات گذشته که در درس دیروز بود
بعضی از سرزنش ها و زجر ها و توبیخ ها را بر مشرکان خواندیم که اونها بر علیه اسلام و مسلمانان دسیسه می کردن. یکی از اون سخنانش این بود که وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه. گفتند که قرآن هر وقتی که خونده میشه شما قرآن را گوش نکنید، سر و صدا به راه بیندازید، شلوغ کنید، نظم را به هم بزنید. خب اونها هدفشون این بود که مردم از قرآن متاثر نشوند. البته شلوغ کردن را ما دو تفسیر کردیم، یکی این که هیاهو به راه انداختن و هورا کشیدن و سوت زدن و کف زدن هست تا کسی نتونه استفاده بکنه. یکی دیگه اینه که نه، در مقابل قرآن و دلائل قرآن شما دلائلی از خود بتراشید، خرافاتی شما ایجاد کنید و بگید تا مردم از قرآن متاثر نشن. علی ای حال همون کاری که امروز در بسیاری از شبکه ها نسبت به قرآن دارن میکنن، هی شبهات، القاء شبهات میکنن. خیلی از شبکه های ماهواره‌ای هستند که نشستند فقط و فقط میخواهند بر آیات قرآن ایراد بگیرن. مثلا میگه اینجا از نظر تاریخی این اشکال را داره، از نظر جغرافیایی این اشکال داره، اینجا با تاریخ همخوانی نداره، اینجا فلان چیزش اشتباهه، العیاذ بالله. در حالی که شما اگر حواله میدید، شما اگر آدرسی ذکر میکنه از تاریخ، که تاریخ دستساز بشر است، تاریخ را انسانهای امثال من و شما نوشتند. الان یک آقای نشسته مثلا تاریخ عهد قاجار را می نویسد، از این پیرمرد و اون پیرزن میپرسه، بعضی چیزها درسته بعضی چیزها غلطه. شما میارید قرآن را با اون تطبیق میدید، شما میآورید قرآن را نگاه میکنید که چقدر با او همخوانی داره، اون همش غلط. قرآن درسته یا مسائل دیگر. علی ای حال، پس بعضی ها هستند که بر علیه قرآن سر و صدا را میندازند یا بر علیه قرآن اعتراضات بیجا میکنن، انتقادات بیجا میکنن. ما چی کار بکنیم؟ وظیفه ما در مقابل اونها چیه؟ ما هم شلوغ بکنیم؟ ما هم هورا بکشیم؟ ما هم مقابله به مثل بکنیم؟ اینجا رب سبحانه و تعالی به ما آموزش میده، اخلاق تعلیم میده. نه، ما مثل اونها نباشیم. ما سعی بکنیم که اولا سخن حق را به هر قیمتی بوده به اونها برسانیم. بگیم شما یک بار گوش کنید حرف ما را، درد دل ما را گوش کنید. اول اونها را به سوی الله دعوت بدیم. پس این متعلق با همون برنامه‌ای هست که اونها بر علیه قرآن داشتن. الله می فرماید و من احسن قولا ممن دعا الی الله. چه کسی زیباتر است از نظر سخن از اون انسانی که دعوت میده به سوی الله، الی الله الی توحید الله، مردم را فرا میخواند به سوی یکتاپرستی. از اون انسان آیا کسی هست که زیباتر سخن بگوید؟ پس عزیزان، زیباترین سخن به شهادت الله عزوجل اون سخنی هست که درباره توحید بشه. ما امروز در هر موضوعی صحبت میکنیم، اما درباره یگانگی و یکتاپرستی کمتر صحبت میشه. الله عزوجل سخنی را دوست دارد که درباره او باشد. و بعد دومین چیز و عمل صالحا، عمل صالح انجام بده. الی توحید الله، حسن بصری و ابن سیرین گفته، در تفسیر المراغی آمده. و بعد عمل صالح انجام بده. استنباط دیگری که از اینجا میگیریم اینه که یک داعی باید خودش عامل باشد. من که دیگران را دعوت بدم خودم عمل نکنم به درد نمیخورد، کلامم هم تأثیر خودش را نخواهد داشت. انبیاء علیهم الصلوات و التسلیمات مردم را که دعوت میدادند خودشون الگوی عملی بودند. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. رسول الله الگوی بسیار زیبایی بود. مردم را اگر به نماز تشویق میکرد چنان نماز میخواند که پاهای مبارکش ورم میکرد.
لذا داعی، دعوتگر خودش عمل صالح انجام بده. پس زیباترین سخن، زیباترین قول و زیباترین گفتار اون گفتاری هست که دعوت الی الله باشد. ممن دعا الی الله و عمل صالحا و قال اننی من المسلمین. خودش هم ابتداء اقرار بکند که اننی من المسلمین. برای چی میگه منم از مسلمانان؟ برای اظهار اطاعت. یعنی برادران منم اطاعت میکنم، شما هم اطاعت بکنید، معنیش اینه. و قال اننی من المسلمین. حال اگر طرف مقابل با ما بد برخورد کرد، با خشونت برخورد کرد، ما را مسخره کرد، ما را فحش و بد و بیرا گفت، الله می فرماید شما اون کار را نکنید. ولا تستوی الحسنة ولا السیئه. حسنه و سیئه با هم برابر نیستن. حسنه یعنی اخلاق خوب، سیئه یعنی اخلاق بد. تفسیر قرطبی نوشته الحسنه یعنی المدارات، السیئه یعنی الغلظه. یکی مدارات میکند، نرمخو هست، یکی دیگه شدت دارد، غلظت دارد، بدخو هست. اینا با هم برابر نیستند. یعنی تو جواب بدی را با بدی نده، جواب تندی را با تندی نده، جواب سیلی را با سیلی نده. البته اینجا فرق میکنه، یکی هست مجاهد و یکی هست داعی، دعوتگر. مجاهد کم نمیاره، اما داعی وقتی که در میدان فرهنگی هست، در میدان دعوت هست، این تندی را با تندی نباید جواب بده. حکمت همینه. حکمت این تقاضا میکنه که تندی را با نرمی جواب بده، بد اخلاقی را با خوش اخلاقی جواب بده، بد رفتاری را با خوش رفتاری جواب بده، اون بتمرگش را با جان جواب بده. این اثرات، این خودش یک دعوتی هست. اخلاق حسنه از خود نشان دادن نسبت به کسی که جاهل است، نمیداند، این خودش یک دعوتی هست. اخلاق خوب. الله عز و جل می فرماید ادفع بالتی هی احسن. دفع کن، دور کن اخلاق بد را، برخورد بد را، بالتی هی احسن، با اون خصلتی که اون زیباترین خصلت است. یعنی از کنم که بدرفتاری را دفع کن و جواب بده با محبت، با عفو، با صبر، با احسان، با از خودگذشتگی. اینا صفاتی هستند، صفات زیبا که قرآن و سنت به ما تعلیم دادن. الله می فرماید که ولا تستوی الحسنة ولا السیئه. برابر نیست خوبی با بدی، برابر نیست مدارات با اخلاق بد. ادفع بالتی هی احسن. دفع کن بدی را با اون خصلتی که اون خصلت زیباست. یعنی کسی بد میکنه، تو با خصلت زیبا، با اخلاق نیک اون جواب بده، با رفتار خوب جوابش بده. نتیجه چی میشه؟ فاذا الذی بینک و بینه عداوه. نتیجه حسن خلق. در این هنگام اون کسی که بین تو و بین او دشمنی هست، کأنه ولی حمیم، گویا اون دوست صمیمیت هست. دشمن سرت میشه دوست صمیمیت، متوجه میشه که من کجا هستم و این کجا. علامه بیضاوی اینجا گفته فاذا فعلت ذلك، هرگاه تو این کار را کردی، یعنی اونی که نسبت به تو بد میکنه، تو نسبت به او خوش رفتار باش. صار عدوك المشتاق الولی الشفیق. دشمن تو چی میشه؟ علاقمند میشه، دوست میشه، مهربان میشه. دشمنت با تو دوست میشه، خادمت میشه، مریدت میشه. لذا فاذا الذي بينك وبينه عداوه كأنه ولي حمیم. این خصلت، این خله، این سرشت و طبیعت، این خوب است. قرآن اینو به ما آموزش میده. اگر ما همه مسلمانان بین خودمون همینو داشتیم، ایثار، محبت، احترام هم دیگه، آیا مشکلی داشتیم در جامعه؟
همین زندگی تبدیل به بهشت میشد. همینجا انسان لذت میبرد از دیدن همسایه، از دیدن برادر، از دیدن دوست، چون بغیر از محبت و الفت چیزی دیگه نبود. لذا الله عزوجل میفرماید که این خصلت را چه کسانی میتونن داشته باشند؟ اونهایی که سعی صدر داشته باشند، اونهایی که تحمل بالا داشته باشند، اونی که تنگ نظر باشد، اونی که عجول باشد، اونی که زود عصبانی میشه، اون نمیتونه. اینجا در واقع الله ما را تلقین میکند، الله عزوجل به ما یاد میدهد سعی صدر را، صبر بالا را، فراخی سینه را. و ما یلقاها الا الذین صبروا، الله میفرماید این خصلت را دریافت نمی کنند مگر کسانی که صبور باشند، انسانهایی که در زندگی خودشان صبر و تحمل داشته باشند، بردبار باشند. کسانی که بردباری دارند، ببینید پدری که در خانواده تحمل و صبرش بالا هست، اون خانواده یک خانواده بسیار راحتی هست. مادری، گاهی پدر نیست مادر هست، باز هم اون خانواده لطف زندگی را میبیند. گاهی پدر و مادر هر دو را خدای عزوجل خصلت خوب میده، هر دو تحملشون بالا هست، بچه ها زندگی لذت میبرند. اما گاهی برعکس میشه، پدر تحملش کمه، مادر تحملش کمه، همه تعبیر میکنن زندگی چیه؟ زندگی جهنمه. زندگی زمانی جهنم میشه، و گرچه درست نیست که انسان تعبیر جهنم به کار ببره، زمان زندگی سخت میشه، زندگی مشکل میشه که تو خونه تحمل نیست، اخلاق نیست، بردباری نیست، سعی صدر نیست. الله عزوجل به ما بندگانش تحمل را یاد میده، آموزش میده و میفرماید این را داشته باشید نسبت به هر کس. انسان در زندگی ناملایمات زیاد میبیند، نابرابری زیاد میبیند، لذا باید تحملش را بالا ببرد، زود احساساتی نشه، زود درگیر نشه. و برای اینکه چطور بکنه انسان، باز راه حل هایی هست. انسان گاهی خودش را تلقین بکند، گاهی لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم را به کثرت ورد بکند. این برای اعصاب و روان، برای اینکه انسان تحملش بالاتر بره، برای اینکه انسان از پریشانی ها نجات بیابد خیلی مفید هست و به کثرت وضو بگیرد. لذا الله می فرماید و ما یلقاها، این را دریافت نمی کند این خصلت را مگر کسانی که صبر بکنند. و ما یلقاها، و این خصلت را دریافت نمی کند، حاصل نمی کند الا ذو حظ عظیم، مگر کسانی که دارای بهره بزرگ باشند، دارای حظ عظیم باشند. لذا کسی که خدای عزوجل سهم بزرگی از زندگی بهش داده، سینه فراخی بهش داده، او میتواند این موارد را داشته باشد. انسان عجول و تنگ نظر و بد اخلاق نه، اون نمیتونه. لذا ما باید خودمون را در این جهت عادت بدیم، امتحان بکنیم، تمرین بکنیم تا سعی صدر ما بالا بره. خب گاهی اینطور میشه که انسان از کوره در میره، بالخصوص شیطان همیشه فعالیت داره، نه؟ شیطان سعی میکنه انسان را عصبانی بکنه. لذا برای اون علاج الله تعالی بیان فرموده و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله. الله می فرماید اگر از سوی شیطان ضربه بهت بخوره، نزغ میگویند کسی را با نیزه زدن، در بدن کسی نیزه را فرو بردن. منظور اینجا چیه؟ وسواس شیطان است. عرض کنم که به زخم زبان هم نزغ میگویند، تحریک هم نزغ میگویند. لذا اگر تو را شیطان وسوسه کرد، تو را تحریک کرد، به تو ضربه زد که حرکت کن، انتقام بگیر، بزن تو گوشش، لذا هر وقتی که شیطان به تو حمله ور شد، راه حل چیه؟ فاستعذ بالله، به خدا پناه ببر، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. در حدیث آمده که وقتی که شما عصبانی شدید،
زود بگید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. این عصبانیت شما را سرد میکنه، خنک میکنه. یا اینکه وضو بگیرید. گاهی انسان عصبانی میشه قبل از اینکه اقدام بکنه وضو بگیره. بعضی جوانها هستن عصبانی میشن و عصبانیت را بر زن بیچاره خالی میکنن، یا میزنه تو سرش یا طلاقش میده. 2 دقیقه عصبانی شده، الان یک زندگی بدبخت میشه. الان میگه بچه ها را چیکار میکن؟ هی میاد مفتی، مولوی، فقیه، راه حلی برای ما درست کن. پشیمانه. لذا انسان نباید هر جا عصبانیت خودش را اعمال بکند، بلکه فاستعذ بالله، به ذات الله پناه ببر، به پناه او در بیار. انه هو السمیع العلیم. این علت است. چرا اونجا؟ چون اون ذات سمیع هست، اقوال شما را میشنود، العلیم، از احوال شما خبر دارد. اون برای شما چاره اندیشی میکند، برای شما تدبیر میکند، برنامه ریزی میکند. وقتی که تو گفتی خدایا به تو پناه میبرم، اون پناهت میده، اون ضایعت نمیکنه. اون وقت ضرر نمیکنی، اون وقت اقدام بیجا نمیکنی، اون وقت در کنترل میمانی. لذا این مبحث دعوت الی الله بود. البته مبحث دعوت الی الله بعد از زجر و سرزنش بر نقل قول اونها آمد که اونها میگفتن قرآن را گوش نکنید و سر و صدا کنید، شلوغ کنید. الله به ما میگه شما در مقابل اونها را دعوت بدید الی الله، شما در مقابل با اونها خوش رفتاری کنید، شما در مقابل با اونها رفتار نیک داشته باشید. خب برمیگردیم به موضوع سوره. عرض کردم که در این سوره دلائل هست، دلائل عقلی بیشتر هست. یک دلیل را ما قبلا خواندیم که اون دلیل در رابطه با خلقت زمین و آسمان بود. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام ثم استوى إلى السماء وهي دخان إلى آخره. حال این دلیل دوم هست على سبیل الترقی. الله عزوجل می فرماد همان گونه که من زمین و آسمان را آفریدم، در این زمین و آسمان لیل و نهار را هم آفریدم، و در این زمین و آسمان و در این کائنات شمس و قمر را هم آفریدم. اینا همه آیات بزرگی هستند دال بر قدرت خدای لایزال. بنده همیشه عرض می کنم که ما متاسفانه در این آیات، بالخصوص این آیات را که الله بیشتر بیان می کند، دعوت به تدبر و تفکر میده. ما فکر نمی کنیم چه نظام منظمی الله برای ما برنامه ریزی فرموده. شب، روز، خورشید، ماه هست، ستاره ها هست، هر یکی روی یک نظم خاص، روی یک ترتیب خاص، در یک ساعت خاص، در یک دقیقه خاص حتی کار خودش را داره انجام میده. من و تو غافل هستیم از این که اینها همه برای من و تو هستند. لذا الله می فرماید و من آیاته اللیل و النهار، از آیاتی که دلالت بر توحید الله دارند شب و روز هست، و الشمس و القمر، خورشید هست و ماه هست، ماه و خورشید، شب و روز، اینا آیات الهی هستند. اینها را خدای عزوجل خلق کرده برای منفعت شما. اما گاهی شما انسان ها خلط مبحث می کنید، به جای اینکه از خورشید استدلال بگیری بر وجود خالق، خود خورشید را خالق می پنداری، خود خورشید را سجده می کنی. لذا الله عزوجل می فرماید اینا مخلوق من هستند. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، ای انسان ها شما خورشید را سجده نکنید، ماه را سجده نکنید. واسجدوا لله الذي خلقهن، شما سجده کنید برای اون اللهی که اینها را آفریده، اون اللهی که اینها را درست کرده. ان کنتم ایاه تعبدون، اگر خالصتا او را پرستش میکنید.
اگر واقعا میخواهید بنده مخلص و خالص خدا باشید فقط خالق را سجده کنید، مخلوق را سجده نکن، خورشید را سجده نکن. اما اگر انسان ها تکبر کردند، گفتند نه ما فقط خدا را سجده نمی کنیم، فإن استکبروا، اگر تکبر کردند عن السجود لله وحده، از سجده برای خدا به تنهایی تکبر کردند، ایرادی ندارد. خداوند مخلوقاتی دارد که شب و روز تسبیح و تقدیس او می کنند، عبادت او را می کنند. فالذین عند ربک فقل، پس بگو ای محمد صلی الله علیه و سلم، الذین عند ربک، اون ملائکه و فرشتگانی که نزد پروردگار تو هستند، یسبحون له باللیل و النهار، شب روز برای خدا سجده می کنند. اونا اصلا استراحت نمی دانند. استراحت اونها تسبیح است، استراحت اونها تحمید است، خوردن اونها هم تسبیح و آشامیدن اونها کذا. پس یسبحون له باللیل و النهار، یعنی دائما اونها تسبیح و تنزیه الله عز و جل را بیان می کنند. و هم لا یسأمون، اونها خسته نمیشند. پس هنوز دلیل ادامه دارد. در وسط آمد بحث خورشید، آمد به صورت جمله معترضه آمد که این خورشید مخلوق خداست، ببین این را خالق نپنداری، ببین این سجده نکنی. اما ادامه دلیل، و من آیاته انک ترى الارض خاشعه، از آیات الهی، از دلائل قدرت الله این هست که تو میبینی زمین را خاشعتا، فرو رفته، ته رفته. ببینید این علاوه از این که دلیلی هست بر قدرت خدا، دلیلی هست بر ثبوت قیامت. چگونه؟ ما گاهی میبینیم که زمین ته رفته هست، زمین گویا کوفته شده و داخل فرو رفته، اما وقتی که باران بر همین زمین ببارد، این زمین کم کم داره زنده میشه، زمین یه مقدار برآمدگی پیدا میکند وقتی که تر بشه. نه، فاذا انزلنا علیها الماء، زمانی که ما نازل میکنیم بر آن زمین آب را، اهتزت، ابتدا تکان میخورد، و ربت، بلند میشه، برآمده میشه. بعد از اون کم کم میبینیم زمین شکافته میشه، از دل زمین شکوفه میاد بیرون، سبزی میاد بیرون. زمین خشکیده اول، زمین سیاه سوخته اول تبدیل میشه به یک چمنزار. پس ببین این زمین مرده بود چطور زنده شد، با باران زنده شد. لذا الله میفرماید از اینجا ای انسان فکر کن و دلیل بگیر. ان الذی احیاها لمحیی الموتی، همانا آن ذاتی که این زمین را زنده کرد، همین طور قیاس کن همون ذات زنده کننده مرده ها هم هست. یعنی در قیامت مرده ها را هم زنده میکنن، همونطور که زمین مرده را زنده کرد، انسان مرده را هم زنده میکنن. انه علی کل شیء قدیر، این علت است، چون او بر هر چیز قدرت داره، بر هر چیز توانا هست. بله، خب بعد از تخویف، بعد از ببخشید دلیل عقلی، باز هم نوبت تخویف. عرض کردم یک دلیل خدا بیان میکنه، بعد از دلیل بیم میده، میترسونه که یک انسان یا از دلیل متوجه بشه، یا اگر از دلیل متوجه نمیشه بترسه از عذاب و ایمان بیاورد. در این سوره بیشتر ترتیب این طور است. لذا بعد از این دلیل عقلی، حال الله عزوجل تخویف بیان میفرماید، تخویف اخروی هست. ان الذين يلحدون في آیاتنا، بدون شک کسانی که الحاد میکنند در آیات ما. الحاد
به معنی کجروی. لحد قبر را دیدی؟ نه، قبر را راست میزنیم، وقتی نوبت به لحد میشه میریم کج، مقداری در ته زمین میریم. پس لحد به معنی کج. یلحدون به معنی کجروی کردن. مفسرین نوشتن ینحرفون بالتأویلات الباطله، آیات خدا را، در آیات خدا راه انحراف را پیش میگیرند، راه کجروی را پیش میگیرند. ملحد هم به کسی میگویند که دین را کج میبرد. کسانی که کجروی میکنند در آیات ما، انحراف میکنند، لا یخفون علینا. اولا خدا میفرماید این افراد بر ما مخفی نیستند. این وعید است، این تهدید است، یعنی همه به جزایشون میرسند، همه به کیفر اعمالشان میرسند. حال الله عزوجل این ملحد را، این کسی که آیات خدا را قبول ندارد، این کسی که کفر میکند، این ملحد را خداوند مقایسه میکنه با یک مؤمن. اینا با هم برابرند؟ هرگز. چون این ملحد جایش جای دیگه هست، مؤمن جایش جای دیگه هست. الله می فرماید افمن یلقا فی النار خیر، آیا اون انسانی که در آتش جهنم انداخته میشه اون انسان بهتر است؟ بنویسید مثل این ملحد. آیا اون انسانی که مثل این ملحد است و در جهنم انداخته میشه او بهتر است؟ ام من یأتی آمنا یوم القیامه، یا اون انسانی که ایمن می آید، بی غم می آید در روز قیامت، یعنی هیچ غمی ندار، مثل صاحب استقامت که خواندیم که فرشتگان به اون میگن که نگران نباش، هیچ خوف زده نباش. الله میفرماید کدوم بهتر است؟ خب از این دوتا را خدا مقایسه کرد. بعد از اون به ما میفرماید اعملوا ما شئتم، هر چی که میخواهید عمل کنید، دو راه جلویتون هست. کدوم میخواهی که فی النار العیاذ بالله بشه، در آتش، پس ملحد باش، و الا بیا به سوی ایمان، به سوی توحید. اعملوا ما شئتم، هر چی که میخواهید بکنید، انه بما تعملون بصیر، همانا اون ذات نسبت به اعمال شما بیناست. هر چی شما عمل میکنید خدا میبیند، خدا نظارگر هست. ان الذين كفروا بالذکر لما جاءهم، باز هم این متعلق به اون ابتداست که مشرکین و معاندین قرآن را مسخره میکردن و میگفتن قرآن را گوش نکنید. الله میفرماید اینهایی که کفروا بالذکر، مراد از ذکر چیه؟ قرآن. انا نحن نزلنا الذکر، ما ذکر را نازل کردیم. پس کسانی که انکار میکنند ذکر را، یعنی قرآن را، لما جاءهم، قرآنی که وقتی پیش اونها آمده قرآن را انکار میکنند، جوابش مقدره. ان الذين كفروا بالذکر لما جاءهم انهم معاندون، اینها معاندند، اینها اهل عناد هستند. چرا؟ بعضی گفتن جوابش اینه که کسانی که کفر کردن به ذکر اینها در تدبیرشون ضعیفند، اینها به جایی نمیرسند. چرا؟ چون که و انه لکتاب عزیز، این کتاب عزیزی هست، سخنی از سوی الله عزوجل است، نادر، کیمیا، کمیاب، ارزشمند. چنان کتاب عزیزی هست که لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، باطل پیش این کتاب نمیاد، نه از جلو نه از پشت، یعنی از هیچ جهتی باطل نمیتواند در قرآن رسوخ کند. سخن غیر واقعی تو قرآن نمیاد، خدا اون را حفظ کرده، خداوند از اون محافظت میکند. تنزیل من حکیم حمید، این علت است. ببین چند چیز بیان شد، یکی این که انه لکتاب عزیز، یکی این که کسانی که کفروا بالذکر معاندون، اونها معاند هستند، یکی این که لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. علت هر ستا اینه چون که تنزیل من حکیم حمید، این کتاب معمولی نیست،
این سخن معمولی نیست. این نازل شده از جانب ذاتی که حکیم هست، یعنی حکمت دارد، حاکمانه برخورد نمیکنه، حکیمانه میکنه، جابرانه نمیکنه، از روی حکمت میکنه. حمید ستوده شده هست، لذا این کتاب ستوده شده ای هست. به هیچ وجه باطل اطراف این کتاب دور نمیزند. ما یقال لك الا ما قد قیل للرسل من قبلك. این سرزنش دیگر است برای دشمنان پیامبر، دشمنان قرآن. ای پیامبر، به شما گفته نمیشه مگر آنچه که گفته شد برای رسول قبل از شما. به پیامبران قبلی ملت ها چه جواب دادند؟ گفتند شما چرا بشرید، چرا ملک نیستید؟ به اونها گفتند چرا اون معجزه‌ای که ما میخواهیم نمی آورید؟ به اونها انواع چیزها گفتند، ساحر گفتند، جادوگر گفتند، دیوانه گفتند. لذا هر چی که به انبیاء گذشته گفتند ای پیامبر به شما هم میگویند. معنیش چیه؟ معنیش اینه که صبر کن، تحمل کن. نتیجه صبر این میشه ان ربک لذو مغفرت، همانا پروردگار تو دارای مغفرت است برای منیب بنویس، برای کسی که انابت میکند. و ذو عقاب علیم، الله دارای عذاب دردناک است برای معاند بنویس، برای معاند. چه کسی را مغفرت میکند؟ منیب را. چه کسی را عذاب میده؟ معاند و ضدی را. ولو جعلناه قرآنا اعجمیا، باز هم زجر بر قولشان، سرزنش بر قولشان. مشرکین مکه مونده بودند که چه اعتراضی بکنند. یک بار می گفتند که چرا پیامبری که از سوی خدا برای ما فرستاده شده چرا فرشته نیست؟ خداوند در چند جا جواب داد. خداوند فرمود اگر ولو نزلنا ملکا لقضی الامر، اگر ما فرشته بفرستیم کار تمام میشه. یعنی چه؟ یعنی فرشته که بیاد برای عذاب میاد، فرشته که بیاد برای تبلیغ نمیاد. سنت الهی هست در تمام زمانهای گذشته فرشتگان که آمدند عذاب آوردند. پس همین پیامبر بهش ایمان بیاورید. یه اعتراض دیگری که اینجا هست، اونا میگفتن چرا این قرآن به زبان عجمی نیست، به زبان عربی؟ خب به یک زبان دیگه می بود، به زبان فارسی می بود مثلا. چون اون وقت ما میدونستیم که این پیغمبر به حقی هست. خودش فارسی مثلا بلد نیست ولی کتابش به فارسیه، خب میدانستیم از طرف خداست. ولی این خودش عربیه، کتابش هم عربیه، چه معلوم که این کتاب را از کجا آورده؟ الله عزوجل می فرماید اگر ما به زبان عجمی قرآن نازل می کردیم، اون وقت هم شما این انسانهای معاند و ضدی یک بهانه دیگه می آوردید. اون وقت می گفتید که این چه کتابیه، چرا به زبان خود ما نیست، چرا ما نمی فهمیم، ما که نمی فهمیم عملم نمی کنیم. اون وقت شما این بهانه را می آوردید. بعدا خدا می پرسد آیا پیغمبر عربی و کتاب عجمی یعنی چه؟ پیغمبر وقتی که زبانش عربیه باید کتابش هم چی باشد؟ عربی باشد. لذا الله می فرماید ولو جعلناه قرآنا اعجمیا، اگر ما این را قرار می دادیم قرآنی به زمان عجم، لقالوا لولا فصلت آیاته، می گفتن چرا آیاتش به روشنی بیان نشده، آیاتش واضح نیست، ما که نمی فهمیم چی داری میگه. اعجمی و عربی، کتاب عجمی و نبی عربی، آیا کتاب به زبان عجم باشد و نبی خودش عربی باشد؟ قل هو للذین آمنوا
هدى وشفاء. الله عزوجل نتیجه انابت، این نتیجه ضد بود که کسانی که اهل ضد بودند بهانه تراش، اما نتیجه انابت حق طلبی، قل هو للذین آمنوا هدى و شفاء، بگو این کتاب برای کسانی که ایمان آوردند هدایت و شفا هست. هدایت است علما و شفا هست عملا، یعنی میخوان راه هدایت را بدانند، همین قرآن کافیه. و میخواهند از تمام مریضی های شرک و کفر و نفاق و حسد و بغض و تمام نجات بیابند، بازم شفا قرآن هست. والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر وهو علیهم عما، اما از این قرآن محروم میمانند اهل عناد، کسانی که ایمان نمی آورند عنادن، در گوشهایشان بار سنگین است. و هو علیهم عما، این قرآن بر اونها عما هست. عما به معنی نابینا، این قرآن سبب نابیناییشون میشه. چرا؟ چون اونها در مسیر عنادند. کسی که معاند بشه چشم و گوشش عرض کنم که کر و کور میشه، نمیبینه، نمیشنود. اولئک ینادون من مکان بعید. خداوند عزوجل دو مثال برای اینهایی که در لجنزار عناد هستند، دو مثال بیان فرموده. یکی این که مثل کسی هست که نمی بیند. کسی که نبیند خب تو چاله می افته، هیچ وقت راه را پیدا نمی کند. کسی که بیاد دستش را بگیره ببره هم قبول ندارد. دوم مثل کسی که ینادون من مکان بعید، از جای دور صدا زده می شوند. ببینید کسی که 2 کیلومتر با شما فاصله داشته باشد، شما از اینجا صدایش بزن، با او صحبت کن، شاید اون صدای شما را بشنود اما نمیفهمد چی داری میگی. پس اینها شاید صدای رسول الله را میشنوند، اما مثل کسی که از دور باشون صحبت میشه هیچی حالیشون نمیشه. اولئک ینادون من مکان بعید. جلالین گفته ای هم کالمنادا من مکان بعید، این انسان ها مثل کسی که ندا شده از جای دور، لا یسمع ولا یفهم ما ینادا به، نمیشنود نمیفهمد چه ندایی برایش هست، چی بهش گفته شده. صدق الله مولانا العظیم. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.